یا مثلا نبود منتشر شه، هیچ آدمی رو نمیتونی روی این کره زمین پیدا کنی که این آدم دوست بده و بگه دوستش نداشت. نه اتفاقا قدرت من نیست این قضیه. پورتری یک معشوق خیالی. تأثیری که این موسیقی میذاره روی آدما لزوما هم موقع شاید فیدبکش رو نگیرید. تو اینا قطعه‌ای بوده که من نوشتم در طول یکی دو سال سه سال اخیر. یه سریشو برای آدمای خاصی نوشتم، یه سریشو برای اتفاقای خاصی نوشتم. روح فمینیم غالب هست توی کار به نوعی. توی تاریخ موسیقی به خصوص از رمانتیک، پست رمانتیک و امپرسیونیسم قطعات سولو پیانو یه مقداری بار عاشقانه داشته. موسیقی کلاسیک انتزاعی رو میاد انتقال میده که توی هیچ زبان دیگه نمیتونه انتقال داده بشه. منم دارم یاد میگیرم از این زبان استفاده کنم، نه به عنوان اینکه شاید مفهوم عجیب غریب یا خاصی رو بخوام انتقال بدم، برای اینکه دیالوگی راحت تری بتونم من با تو داشته باشم. خوشحالم از این نظر که هم جشن گرفتیم رونمایی آلبوم رو کنار هم دیگه و هم شنیدیم کارا رو کردیم با پارتی سرخانی. اجرای آنسامبل بیواک بود. یه تعدادی از قطعه‌های آلبوم رو تنظیم کردم برای کورتت زهی که امشب اجرا شدش اینجا. این که قطعه‌های خیلی عجیب غریبی هم نوشته پدرام. چیزایی بود که من تا حالا قبلش رو شبیهشون نداده بودم، هم از لحاظ ریتمیک، هم ملودی، هم فواصلی که تو کارش هست، چیزایی که یه ذره عجیب غریبه. اینترویو پدرام پلان دو برداشت دو. خب همیشه انقدر خشکی کلاسیکی؟ آره همیشه انقدر خشکی هم کلاسیکی. هرکیه مدله. موسیقی کلاسیک توی همه جای دنیا 3% از مخاطب موسیقی رو داره. انقدری کم هست این عدد که هر کسی نره به عنوان حتی شغل دنبال این قضیه. قبلتر من نزدیک 7 سال کار موسیقی فیلم کردم و تایم کارم رو موسیقی کار میکردم و تایم تفریحم رو موسیقی کار میکردم و درآمد داشتم از این قضیه. من کار آهنگسازی فیلم و تئاتر و انیمیشن میکنم، یعنی در واقع کارم آهنگسازیه. خب ما امروز اومدیم میشه پدرام بابایی عزیز که موسیقی فیلم کار میکنه، متن موسیقی میسازه و حالا داریم که ساز هم میزنه و واسه جالب بود که اصلا یه کسی که داره موسیقی متن فیلم میسازه خودش میتونه خیلی ساز بزنه و احتمالاً با نرم افزارهای مختلف هم آشنایی داره. حالا میخوام باهاش آشنا بشیم ببینیم مثلا چی کار میکنه، چه جوری وارد این قضیه شده و چه هدفی رو اصلا داره. موسیقی رو از 9 سالگی شروع کردم با نواختن پیانو و بعدش گیتار 12 سالگی همینطور میومد جلو. بعد شروع کردم کار موسیقی فیلم کوتاه که اولین کار موسیقی فیلمم سال 89 بود. بعد از اون کار تئاتر کردم، کار موسیقی تئاتر کردم، کار موسیقی فیلم کوتاه باز کردم. بچه‌ها خسته نباشید. ممنون.
آره؟ گفتم که چی گفتم؟ گفتی موسیقی بد نداریم. گفتم آره دقیقاً. موسیقی البته چیزی که اسمشو بشه گذاشت موسیقی. وقتی به این مرحله برسه که تو بتونی بگی این موسیقیه. ما از اونجا به بعد دیگه موسیقی خوب و بد نداریم. بحث تفاوتاست فقط. و سلیقه. آره. رونمایی بهونه است. این انرژی رو من لازم داشتم. اینکه تو میبینی که آدما میان کار تو رو ببینن، این فراتر از اینکه بخوام بگم ارزشمنده برای من، انگیزه میده بهم برای ادامه دادن. میدونی به این فکر میکنی که تو مسیر اشتباهی نیستی شاید. به خاطر اینکه نداریم یا کم داریم حداقل توی این نسل آدمی که موسیقی کلاسی بنویسه. تکنیک و ویژن به یه اندازه مهمه. اینجا توی بوکلت آلبوم در واقع منابع اینفلوئنس آرت ورک ها رو آوردم که 2 تا نقاشی بوده و بافت کلی گرافی هویت بصری در واقع این آلبوم بر اساس این 2 تا نقاشی شکل گرفته. در واقع انعکاس یک فرمی از تعامله. توی کلام دنبال محتوا نباشید. موسیقی رو من چیز مقدسی نمیدونم، ولی تنها راه انتقال اطلاعات کلام نیست. دقت کنیم، بشنویم. خیلی مهمه. نمیشنویم. خیلی کلیشه است این چیزی که دارم میگم. فکر می‌کنم یه جوری بهترش رو بگم. انتقال اطلاعات ارزش شاید لزوما محسوب نشه، ولی پروسس کردن اطلاعات شاید ارزش محسوب شه. ما دنبال اینیم که انتقالش بدیم، فقط زبان موسیقی کلاسیک رو یاد بگیریم و ببینیم چه مفاهیم عظیمی انتقال داده شده در طول تاریخ با این زبان. خسته نباشید. شما خسته نباشید. من اومدم این کارو شرکت کردم که تاش بگم خسته نباشید.